وال استریت ژورنال: رژیم ایران از دسترسی آژانس به دو سایت اتمی خودداری کرده است. چنانچه رژیم حاضر به پاسخ به سوالات آژانس نشود، مسئله میتواند به شورای امنیت ملل متحد ارجاع شود که قبلا رژیم ایران را تحریم کرده بود. رژیم ایران در سالهای 2000 آزمایش‌های جدی در رابطه با سلاح اتمی کرده و به سوالات آژانس در مورد بکارگیری مواد اتمی پاسخ نداده است. روزنامه وال استریت ژورنال به دو گزارش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به شورای حکام دسترسی پیدا کرده است. این دو گزارش که به کشورهای عضو ارسال شده، از عدم همکاری رژیم ایران ابراز نگرانی جدی کرده است. در این گزارش‌ها آمده است رژیم ایران به بازرسان اجازه دسترسی به دو سایت را که آژانس خواستار بازدید از آنها بود نداده است. این رژیم همچنین به سوالات در مورد بکارگیری احتمالی مواد اتمی اعلام نشده در اوایل سالهای 2000 و اینکه از آن زمان بر سر آنها چه آمده پاسخی نداده است. آژانس یک جهش بزرگ دیگر در ذخایر سوخت اتمی رژیم ایران را که بسا فراتر از سطح مجاز تحت توافق 2015 ثبت کرده است. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در گزارش روز جمعه خود برای اولین بار جزئیات قابل توجهی در مورد عدم همکاری رژیم ایران منتشر کرده است. روی هم رفته این اطلاعات حاکی از آن است که تهران در اوایل سال 2000 کار جدی روی آزمایشات اتمی یا سلاح اتمی انجام می‌داده و مواد مرتبط با این کار را اعلام نکرده است. یکی از این گزارش‌ها می‌گوید آژانس با نگرانی جدی متذکر می‌شود که برای بیش از 4 ماه رژیم ایران دسترسی آژانس به 2 محل را رد کرده و برای نزدیک به 1 سال وارد گفتگوهای محتوایی برای توضیح حول سوالات آژانس در مورد مواد اتمی اعلام نشده احتمالی و فعالیت‌های مرتبط با اتمی در ایران نشده است. وال استریت ژورنال افزود چنانچه رژیم ایران حاضر به پاسخ به سوالات آژانس نشود، مسئله می‌تواند به شورای امنیت ملل متحد ارجاع داده شود که قبلا تحریم روی ایران اعمال کرده بود. آژانس گفت که بر سر 3 موضوع مانع در مقابلش قرار داده شده است. یکی، احتمال وجود یک دیسک فلزی اعلام نشده از اورانیوم طبیعی بین سالهای 2002 تا 2003 در محلی که عمدتاً تخریب شده است و اینکه این دیسک در حال حاضر کجاست. آژانس همچنین خواستار پاسخ در مورد احتمال استفاده و انبار کردن مواد اتمی اعلام نشده است که در آن آزمایشات انفجاری ممکن است قبل از سال 2003 در رابطه با حسگرهای نوترونی صورت گرفته باشد. آژانس اعلام کرد به نظر می‌رسد که ایران در ژوئیه 2019 شروع به پاکسازی این سایت کرده باشد. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی همچنین گزارش کرد ذخایر اورانیوم غنی شده رژیم ایران از بهمن گذشته تا کنون حدود 50% افزایش داشته و به 1572 کیلوگرم رسیده است. متخصصین اتمی میگویند با 1000 کیلوگرم اورانیوم غنای پایین، رژیم ایران احتمالاً مواد کافی برای ساختن یک بمب را در صورت غنی‌سازی بیشتر آن خواهد داشت. پردازشی که برخی متخصصین معتقدند میتواند تنها 3 ماه طول بکشد.